کلمه یکی کنوری صبر بیات میارد دست‌هایی از مهنت زخم برداشتند خودش خسته بود ولی به ما نمیگفت تنها میخندید تو دیلی ما نشکنه سحر پیش از آفتاب براه برآمد شم با لباسی غبارآلود برمیگشت همه آرزوهای خود را پنهان میکرد آرزوهای فرزند زنده بمانند ای پدر سایه‌ای تو بزرگترین پناهی من تو ستونی خانم تو قوتی جانم با دعای تو من راهی خود را یافتم ای پدر اگر جهان را به من دهند هم یک لبخندی تو را عوض نمیکنم تو افتخاری منی تو خرمان زندگی منی امروز مویهایت سفید شدند از هزار شبهایی به خوبی برای من اکنون میفهمم که اردای دستت یک داستانی منت بود من در فهمیدم که پشتی هر خاموشی تو محبت بود تو کم حرف میزبی ولی تمامی عمر با عمل دوست داشتی و حمایت کردی روزه اگر دیگر صدایت را نشنوم این دنیا برای من خاموش می شود زیرا پدر تنها یک بار داده می شود و جایی او را هیچ کس پر کردن نمی تواند ای پدر خدا تو را همیشه نگاه دارد تو هستی من خود را با احساس میکنم اگر بیشتر در روی زمین جوید من میگویم آن دردوی پدر و مادر است